کمیته ولایت‌های فوق‌العاده تاجیکستان درباره یک حادثه جالب نجات یک گربه از جانب کارمندان این یاد در شهر دوشنبه خبر داد. نجات بخشان کمیته علاقه چندین بار قهرمان ولایت‌های نجات جانوران شدند، هرچند وظیفه اساسی آنها نجات آدمان است، ولی رسیدن به کمک جانوران محتاج کمک نیست، کمال آدمگری است. می نویسد مرکز مطبوعات کمیته ولایت‌های فوق‌العاده. بنا به خبر این یاد شب 21 اکتبر سال 2022 ساعت 22:30 کارمندان ریاست ولایت‌های فوق‌العاده شهر دوشنبه با درخواست یک زن ساکن پایتخت تاجیکستان برای نجات گربه او شتافتند. این گربه از یک سوراخی تنگ وارد چای سیلپرتو شده در آنجا درمانده است و دیگر مستقلانه برآمدن نتوانسته است. نجات بخشان به جای حادثه آمده در چای سیلپرتو را گشودند و گربه بند مانده را که خودش بر روی دستان نجات بخشان می جهید از چاه بیرون آوردند و به دست صاحبش سپردند. خرسندی گربه و صاحبش را حد و کنار نبود.